سلام و احترام دوستا، چطور میتوانیم تست کرونا با استفاده از QuickVue انجام دهیم؟ اول دستهایتان را بشویید و مطمئن شوید که پیش از شروع تست QuickVue دستهایتان باید خشک باشند. پلاستیک یا جعبه را باز کنید. کیت شامل دو ابزار تست، دو لوله کوچک یا تیوبز و دو دانه چوبی که معالج داره به نام swab یاد میشه در قوطی یا در باکس تست می باشد. به ترتیب لوله یا تیوب را در جای خود نصب کنید و بعدا چوب یعنی swab که معالج دارد از پوش بیرون کنید. احتیاط کنید که به دیگه چیزا تماس نگیرد. چوب یا swab را آهسته داخل بینی و تماس دایره‌ای به جدار داخل بینی برای 4 بار انجام دهید و عین کار را برای بینی دیگر هم انجام دهید و بعد از آن چوب را از بینی بیرون کنید. وقتی که swab یعنی چوب را به خاطر نمونه گرفتن از بینی بیرون کردین، در داخل لوله کوچک پایین و آن را برای 1 دقیقه در مایعی که در لوله وجود داره بانید. بعدا چوب را به شکل آهسته از لوله بیرون نمایید. همان چوب یا swab را در کثافت‌دانی یا باطله‌دانی بیندازید و بعد آله تست یا استریپ تست را از پوش خود بیرون و علامت تیر به طرف پایین در داخل تیوب یا در داخل مایعی که در تیوب وجود دارد پایین بگذارید. برای 10 دقیقه استریپ یا معلق تست را در داخل تیوب بانید و بعد از 10 دقیقه آن معلق تست یا استریپ را از تیوب بیرون نمایید. بعد ببینید اگر تنها یک خط آسمانی دیده شد و دیگر خطها دیده نشد، به این معنی است که نتیجه تستتان منفی و شما کرونا ندارید. و اگر دستریپ یا دمو کیت تست خط آسمانی و پهلوش خطهای برنگ‌های گلابی دیده شد، به این معنی که نتیجه تستتان مثبت است و شما کرونا دارید. بعد از تمام کردن تست تمام ابزار را به کثافت‌دانی بیندازید.